دوستای عزیز سلام، به چنل گلوبال کیچن خوش آمدین. عزیزان امروز میخوایم براتون نان ساندویچی با ساندویچ آماده بسازم. البته ساندویچ خانگی کاملا به سبک رستورانتی. به خاطر خمیرش عزیزا به 2 قاشق خمیر مایه خشک، 1 قاشق نمک، 1.5 قاشق بوره، 5 قاشق روغن مایه ضرورت داریم. در ابتدای همه مواد را با هم خوب مخلوط می سازیم. 1 گیلاس آب گرم گرفته، در اول نیم گیلاس آب بالای مواد می ریزیم و همه مواد با خوب مخلوط می سازیم. بعداً 400 گرم مرده که قبلا آماده ساخته بودیم من بالای مواد اضافه می کنیم و آهسته با خوب مخلوط می سازیم. عزیزا به خاطر آماده ساختن نان ساندویچ ضروری است که باید اول خمیر مایه با بگن و دیگه موادش خوب مخلوط شود و در اخیر آرد بالایش اضافه شود. با این قسم نان ساندویچ ما نرم، ملایم و پفی میآید. دوستا آرد اضافه کردم ولی خوب لط میزنم. خمیر ساندویچ باید نسبتاً نرمتر باشه و به اندازه لط بزنیم دوستا تا چسبندگی خود از دست بده و وقت باید انگشت نچسبه. دوستا باید خمیر 10 دقیقه مشت بزنیم تا خوب منسجم شود. عزیزا این ساندویچ خانگی واقعا یک ذائقه خاص داره، ذائقه متفاوت. حتما در خانه آماده بسازین، نوش جان کنین و از مواد آماده میشه که در دسترس همه ما شماست. به عوضی که پیسه ما دو چند ساندویچ ها و فست فود های بازاری مصرف شوه، یک کم زحمت بکشین در خانه آماده بسازین. واقعا یک ذائقه متفاوت حس خواهد کردین. دوستا وقتی خمیر آماده شد سرش با روغن چرب میکنیم و به مدت 1-1.5 ساعت میذاریم تا حجمش دوچند شود. تا خمیر میرسه مواد داخلش آماده میسازیم. 500 گرم گوشت سینه مرغ، 1 عدد دلمه، 1 عدد پیاز و 1 عدد رومی بانجان، 1 عدد مرچ تازه، سیر، مرچ سیاه، زردچوبه و نمک ضرورت داریم که در ابتدا داخل طبق کمی روغن ریختم. حال گوشت سینه مرغ داخل روغن سرخ می سازم. دوستا گوشت سینه مرغ به خاطر پیش از پیاز داخل روغن سرخ می سازم تا مو یک بوی خاصی که گوشت مرغ می داشته باشه در حالت سرخ کردن از بین بره. وقتی گوشت مرغ داخل روغن کمی سرخ بسازیم امو یک خام بویه که یا بوی خاصی که مرغ میده و از بین میره. بعدا پیاز بالایش اضافه میکنم و هر دو را به مدت 5 دقیقه میگذارم سرخ شوه و همچنان زردچوبه را پیش از همه مسالجات اضافه میکنم به خاطر که زردچوبه تا حد بوی مرغ از بین میبره. دوستا خوب همه مواد با هم مخلوط میسازم و میگذارم خوب با هم سرخ شوند. بعد از اینکه گوشت و پیاز سرخ شد 1 عدد دلمه که قبلا میده کرده بودم بالایش اضافه میکنم. 1 قاشق نمکم بالایش میریزیم و خوب همه مواد مخلوط میسازیم. 1 دانه مرچ تازه و 2 دندانه سیرم میده کرده بودم بالایش اضافه میسازیم. دوستا مرچ سیاه را نیز اضافه میکنیم و خوب همه مواد مخلوط میسازیم و میگذاریم 2-3 دقیقه و بعد در اخیر 1 عدد رومی بانجان که میده کرده بودیم اضافه میسازیم. دوستا این ساندویچ واقعا بسیار خوشمزه است، حتما آماده بسازین. یک بار اگر آماده ساختین مطمئن هستم هر بار آماده میسازین، چون از یک سو
از مواد آماده میشه که در دسترس همه ما شماست و بسیار ارزان و از طرف دیگه بسیار راحت و آسان آماده میشه. دوستا سر دیگه میبندیم و میگذاریم تا آماده شود. دوستا گوشتم آماده شد. ما به خاطر خوش ذائقه شدن بیشتر ساندویچ از کچالوی جوشانده استفاده کردیم. کچالوی را قبلا داخل آب گذاشته بودم، آماده شده، پخته شده. حالا توسط پنجه میکوبیم و گوشتی را که آماده ساخته بودیم بالایش اضافه میکنیم. عزیزا، از گوشت مرغ و کچالو همیشه یک نوع یا دو نوع غذایی که همه ما شما یاد داریم آماده میسازیم. این بار از این غذای متفاوت آماده بسازین، مزه خاص ساندویچ خانگی را احساس کنین و امیدوار هستم ویدیوی ما را لایک کنین، شیر، کامنت، همچنان سابسکرایب فراموش تا نشه. ما منتظر نظریات نیکتان هستیم، چون نظریات شما با ما انرژی میده و تا بتانیم ویدیوهای بهتر و غذاهای خوشمزه تر برتان آماده بسازیم. دوستا، کچالو و گوشت خوب با هم مخلوط شد. آل خمیر میبینیم. دوستا میبینین حجم خمیر ما تقریبا 2 چند شده. اول گاز خمیر دور میسازیم، بعدا خمیر گرفته توسط کتر به 7 حصه مساوی تقسیم میکنیم. عزیزا، ما همیشه گفتیم غذاهایی که آماده میسازیم معمولا به 3 یا 4 نفر آماده میسازم، به همون خاطر مقدارش هم کم است. اگر اعضای فامیل شما زیاد است میتونین مواد لازمیش زیادتر بسازین. قسمت های جدا شده را دوستا زغاله میکنیم و داخل بالایش یک تکه مندازیم تا زغاله ها خشک نشه و هر زغاله را به نوبت آماده میسازیم. دوستا، زغاله ها آماده شدن. زغاله ها را یک طرف میگذاریم و به نوبت یک زغاله را هموار میسازیم. خمیر زیاد هموار نمیسازیم دوستا، به می شکل نازک میکنیم، نه زیاد نازک نه زیاد دبل. به می اندازه که میبینین به می اندازه نازک میسازیم و مواد که آماده ساخته بودیم داخل خمیر میگذاریم. و دو طرف خمیر به می شکل فشار میتیم. وقتی اطراف خمیر خوب با هم محکم شد، دوباره طرف پایین هموار میسازیم و خوب فشار میتیم. بعد از اینکه آماده شد داخل قالب داش میگذاریم. به می قسم دوستا به نوبت زغاله ها را گرفته هموار میسازیم. توسط مواد که آماده ساخته بودیم داخلش پر میکنیم، اطرافش با هم میچسبانیم و داخل قالب داش میگذاریم. عزیزا، حتما نظریاتتان با ما شریک بسازین تا ما چیزای بیشتر از نظریات نیک شما بیاموزیم. دوستا، ساندویچم دیگه کاملا آماده شده. داخل قالب داش میگذاریم، سرش با یک تکه میپوشانیم و میگذاریم به مدت 10 دقیقه باز استراحت کنه. بعد از 10 دقیقه داخل داش میگذاریم به مدت 15 دقیقه. البته داش به درجه 200 تیار میسازیم. دوستای عزیز، بعد از 15 دقیقه ساندویچ ما کاملا آماده شده. بسیار خوش رنگ است. امیدوار هستم حتما شما آماده بسازین و از ساندویچ خانگی لذت ببرین. عزیزا، تشکر از اینکه ما را تا آخر همراهی کردین. با امید همکاری های بیشتر تان دوستا ببینین. ما یک دانش
توته می سازم. ببینین چقدر با بافت نرم آماده شده و یک بوی خاص میده، همچنان بسیار خوش رنگ است. میبینین دوستا کاملا نرم ملایم با بافت بسیار نرم. عزیزا تشکر از اینکه تا آخر ما را همراهی کردین.